من هفته کلمه کلیدی مخفی و جادویی برای چت جی پی تی دارم که به شما کمک می‌کند انیمیشن‌های جذابی مثل اینها بسازید. اگر این کلمه کلیدی جادویی رو در چت جی پی تی وارد کرده و عکس یا تصویر خود را آپلود کنید، چت جی پی تی آن را به نسخه‌ای با نمای انفجاری exploded view شبیه این تبدیل می‌کند. سپس می توانید آن را به صورت رایگان با استفاده از گوگل فلو متحرک سازی کنید. فقط کافی است گوگل فلو را باز کنید، به تب ویدیو بروید، تصویر اصلی خود را به عنوان فریم شروع آپلود کنید و تصویر نمای انفجاری را به عنوان فریم پایان. این پرامپت را پیست کنید، روی جنریت کلیک کنید و یک انیمیشن جذاب مثل این خواهید داشت. It ends tonight. Let's begin today's lesson. حالا اینجاست هفته کلمه کلیدی جادویی که می توانند کار شما را فوراً از بقیه متمایز کنند با استفاده از چت جی پی تی. کلمات کلیدی مخفی بیشتری برای چت جی پی تی می خواهید. چت جی پی تی را در پایین کامنت کنید تا قسمت دوم را بسازم. فراموش نکنید که لایک کنید و کانال مرا سابسکرایب کنید